با سلام دیگر خدمت دوستان عزیز، قسمت سوم راهنمای صعود به نوشاخ را از بیس کمپ پی میگیریم. در این قسمت همانطور که شما میبینید ما در کمپ پولندی ها هستیم. کمپ پولندی ها یک سنگچینی هست پایین تر از کمپ اصلی که دارای آثار و بقایای کوهنوردهای سابق است، از جمله کنسروای آهنی سابقه. البته بخش از اونا جدید است ولی به هر حال قدیمی تر هم هستند. و اینجا شما تصاویری از گروه های مختلف پولندی ها و افرادی که حدود 50 سال پیش به نوشاخ صعود کردن را میبینید، از جمله تیم آندری زاوادا که 10 نفره بودن و در سال 1973 اولین صعود زمستانی قله نوشاخ را انجام دادن که در واقع این یک نوع تاریخ سازی بود. آندری زاوادا کوهنورد نامدار لهستانی با یک تیم 10 نفره آن سال برای مبارزه با نوشاخ در زمستان آمدن. البته زمستانش نسبتاً زمستان کم برفی بودن و آنها موفق شدن اولین صعود زمستانی را به نام خود ثبت بکنن که شما تصاویری از اونا را دیدین. ولی در نهایت همه تیم نه بلکه 2 نفر، خود آندری زاوادا و کسی دیگر به نام تادیوش پیترووسکی که همون مردی محاسن سفید و پیرمرد هست موفق شده ظاهراً به قله برسد. البته ما عکسی از اونها از قله نداریم، از کمپ 3 به بالا، ولی به هر حال این یک چیزی است که در تاریخ آمده است. اما پیش از اونها ماجرا برمیگرده به سال 1960 که وقتی پولندی ها آمدن به منطقه میخواستن اولین صعود به اصطلاح تابستانی نوشاخ را انجام بدن. پیش از اونها یک تیم دیگری، تیم ژاپنی آمده بودن و ژاپنی ها موفق شد حدود 10 روز زودتر از پولندی ها، البته اونا از مسیر یخچال غربی نوشاخ از گردنه بالا شدن و پیش از پولندی ها به قله رسیدن. ولی پولندی ها همین ریج شمال غربی، همین ریجی که حالا راه اصلی نوشاخ از خاک افغانستان هست را اونا در ابتدا به قول معروف افتتاح کردند. بسیار خوب. بعد از او البته گروه های مختلفی، گروه های زیادی آمدن، از جمله به هر حال صعود زمستانی هم انجام شد. کوهنوردای مشهوری مثل راینهولد مسنر و از جمله واندا رودکیویچ و خیلی های دیگه به نوشاخ صعود کردن. اغلب کوهنوردای اروپایی پیش از صعود به قله های 8000 می آمدن افغانستان و این 7500 نوشاخ را هم فتح میکردن. بعد میرسیم به بیس کمپ اصلی. بیس کمپ اصلی هم آثار تاریخی از جمله نوشته هایی که از طریق سنگ سفید و برای سنگ سیاه چیدن، مخصوصا مربوط به سالهای اخیر، تاریخچه از صعودها که بازم نامی پولسکا یا پولندی ها، روس ها و اسند، افغان اسند و گروپ های مختلف که در سالهای بعد از 2005-2009 انجام شده است، اینا هم اینجا آثارش را میبینید. بیس کمپ یک جای بسیار خوبی است، یک جایی است که هم ویوی از نوشاخ دارد، هم آب دارد و هم جای نسبتاً گرم و آفتابی هست. بعد از این کوهنوردا معمولاً برای بالا رفتن 2 هفته تا 3 هفته برای همهوایی بالا میرن و پایین میان و چندین کمپ فرعی دیگری در ریج اصلی نوشاخ افراز میکنن، تأسیس میکنن، میرن بالا. البته برای همهوایی این کار لازم است که صورت روزانه به کمپ های بالاتر، به ارتفاع بالاتر رفته، ولی شب باید برگردیم به پایین، چون از اون به بالا خوابیدن در بالا معنای چندانی ندارد و بیشتر به کوهنوردا آسیب وارد می شود تا اینکه فایده ای داشته باشد. سمت راست شما تصاویر این ریج اصلی را میبینید که به هر حال یک راه طولانی است که بین 2 هفته تا 3 هفته به هر حال لازم است تا از این مسیر گذر بکنیم. در ابتدای این ریج که از 5000 شروع میشه، یک به اصطلاح یک شیب یا یک دیواره ابتدایی هست که اگرچه خیلی سخت نیست ولی شیبش زیاد است، بین 45 درجه تا 60 70 بعضی وقتا تا 90 درجه، ولی با عبور
شما تصاویر این دیواره ابتدایی رو میبینین. همراه با بار واقعا سخت است، هم میشه از روی یخ عبور کرد و هم از روی سنگ. در ماه جون، اوایل جولای تمام مسیر پوشیده از برف است. در اواخر جولای و اوایل آگوست قسمت زیادی از این، مخصوصا طرف چپش، سنگ ها خارج از برف است. می شود بدون کرامپون از این سنگ ها هم گرفت و رفت، ولی بهتر است که قسمت های زیاد مسیر را از روی برف ها همراه با کلنگ و کرامپون عبور کرد. ولی در قسمت های بالا یک مقدار برف شویش زیاد می شود، یخی هست، لیز یا لغزنده هست، مقدار از روی یخچالا سخت است. باید یا به ریج طرف راست یا به ریج به طرف چپ که سنگا هست مراجعه بکنید. اینجا باید کرامپون رو کشید و از سنگا گرفته بالا شد. خطری که اینجا هست ریزشش سنگ است، مثلا اگه نفر زیاد باشه، نفر بالایی، ممکن است سنگ از زیر پایش خطا بخورد و مخصوصا از بالا به پایین که میان بسیار باید احتیاط بکنین که سنگ از زیر پایتان خطا نخوره. به هر حال این یک مسیری بود که ما در سال 2020 یک روزه موفق نشدیم. به هر حال آمدیم تا 5300 شب خوابیدیم و صبح روز بعد اینجا به کمپ اصلی، کمپ سیگ رسیدیم که 5550 متر است. بعد از او جای مناسبی دیگر در 5700 متر است که چادر هایک ونچر شما میبینید. از اون که بگذاریم در 6000 هم یک جای مناسب است در کنار سنگ، جایی است که آب دیده می شود. یعنی شما در کنار سنگ در روزهای آفتابی در 6000 متر آخرین جایی است که شما آب را میبینید. یعنی از اون به بعد دیگه کاملا دیگه شما باید یخ و برف را آب بکنید، وسایل زمستانی داشته باشید. حتی در تابستان همیشه روزها اینجا برف میبارد، طوفان است مثل این هوایی که شما میبینین و کاملا باید لباس گرم و لباس زمستانی و کمپ مجهز داشته باشید. کمپ سوم یا کمپ دوم در ارتفاع 6200 پشت سر از سنگا سیاه است. اینجا هم یک جای نسبتا هموار است، یک جای پشت سنگ ها، یک جایی است که باد نسبتا کم است. آخرین جایی است که می شود کمپ آمادگی اینجا گذاشت و شب مان بدون اینکه دچار کمبود اکسیژن شد. بعد از این دیگه معمولا البته کمپ 3 و کمپ 4 هست در بالا. و کمپ ها فقط باید روزانه بریم بالا و شب باید برگردیم، یعنی مواد رو ببریم بالا، خیمه رو افراز بکنیم، شب باید برگردیم به این کمپ 2 یا کمپ 1 یا 6000 برای استراحت. در غیر از او دچار مشکل میشه این مگه تا اینکه برسیم به روز اصلی و حمله اصلی که شما از کمپ 2 خیلی دور است، از کمپ 3 که در 6700 است و یا از کمپ 4 موفق شوین به قله اصلی برسین. کسانی که شب در کمپ 4 بالای دیوارهای سنگی میخوابن احتمال رسیدنش بیشتر است. کسایی که از کمپ 3 میرن چانسش کمتر است که به هر حال چون دیوارهای سنگی وقت خیلی زیادی را در بر میگیرند. البته دیوارهای سنگی دیگری در 6000، در 5700، در 6000، نزدیک 6200، 6700 هم دارین، ولی دیواره اصلی در 6900 متری هست که واقعا یعنی فنی ترین جا، سخت ترین جایی که نیاز است به تناب ثابت، نیاز است به کلنگ، کرامپون و حمایت و اسندر و مخصوصا برای فرود شما نیاز به دسندر دارین و تناب ثابت دارین و جایی است که باید شما مقدار تکنیکای بالا رفتن و فرود را یاد داشته باشین. از اون پایینش به هر حال نسبتا سهل است، میتونین به هر حال با امکانات اولیه مثل کرامپون و کلنگ بروین، ولی از اون با بالا تنهایی تقریبا سخت است، خطرناک است. باید حتما حمایت و تناب ثابت ایجاد بکنیم. بسیار خوب، رسیدیم به تصویری از کمپ 2 رو شما میبینین. بعد از او در کمپ 2 یک جای است نسبتا مناسب و هموار که باد زیادی نداره، ولی کمپ 3 اینجا واقعا یک جای است که دیگه کوه اطرافش نیست و باد خیلی شدیدی دارد، هرچند که برف زیاد نمیگیره چون باد برفا رو میبره. بعد از اون میرسیم، بعد از کمپ 3 یک ریج باریک است، از اون ریج عبور کنیم به پای دیواره میرسیم. همونطور که میبینید اینجا آثاری از تناب‌های سابق میبینید، واقعا پرتگاه هست، نیاز دارین شما به تناب ثابت این دیواره رو میبینید. و در قسمت بالای از این دیواره شما وقت سنگا تمام میشه به یک دیواره برفی میرسین. اونجا هم فنی است تا
از اون دیواره برفی باید صعود کنید، باید به یک پلاتیوی برفی جای نسبتا هموار و نزدیک 6900 و نزدیک 7000 متر برسید. اینجا محل کمپ 4 هست. بعد از او شما میتونید به این ریج اصلی عبور بکنید. ریج اصلی از اینجا میبینید که نزدیک 7000 است اینجا. بعد اولین قله که شما برسید به طرف راست 7300 متر است. بعد از او شما به 7400 و در نهایت به 7492 متر برسید که نزدیک 7500 متر است. مشکل اصلی نوشاق همین ریج آخری است، ریج سامیت ریج است به اصطلاح، چون طولانی هست. فقط طولانی نیست، یعنی طولانیش فاصلش از 2 کیلومتر بیشتر نیست، 1.5 کیلومتر 1 کیلومتر. ولی مشکل در کجاست؟ مشکل است که یک جای نسبتا سخت است، اونجا کمبود هوا هست، شما هی باید بالا بروید و پایین بیایید، مثل دندانه هست. و تا اینکه به هر حال پلاتیوی آخری رو طی بکنید و قله اصلی برسین. اینجا تصاویری از کسایی که به قله رسیدن و عکسشون ما داریم، از جمله اولین افغان ها، ایرانی ها به هر حال پیشگام بودن در سالهای اخیر و 3-4 تا افغانی که رفتن. بعدش تیم دخترها حنیفه یوسفی که با اسن بودن و بعد از او در 2019 یک تیم بین‌المللی آمریکایی و غیره بودن و در سال 2020 آخرین عکسایی که ما داریم تیم هایک ونچر است، از جمله دوست ما سید علی شاه فرهنگ. بعد از اون ما کدام راپور یا عکس و فیلمی ندیده ایم که در سالهای اخیر کسی به قله نوشاخ رسیده است. یک نکته دیگه هم به هر حال یادی باید بکنیم از مرحوم علی اکبر سخی که رهبر تیم هایک ونچر بود، هرچند که متاسفانه از او عکس ما در بالا در قله نداریم، از سایر اعضای تیم هم به هر حال عکس واضحی نداریم. اما چون من خودم آن روز در این ریج گنبد سفید بودم، تلاش دوستا را از پایین می‌دیدم، من تایید میکنم که این دوستا حداقل به ریج اصلی صعود کردن، 7300 رد کردن، به 7400 حتما اینا رسیدن. ولی چون هوا ابری و طوفانی و تاریکی شب رسیدن، عکس و فیلم واضحی را ندارن. اما اینکه به 7000 و به قله نهایی 7492 متر رسیده باشه یا نه، این رو واقعا ما نمیتونم نه تایید بکنیم و نه رد بکنیم، که اینجا لازم است که دوستای مثل علی شاه فرهنگ رو ما دعوت میکنیم در برنامه‌های آینده یک مقداری در این مورد صحبت بکنیم. ولی به هر حال یک زحمتی، یک کار مهم برای این دوستا انجام دادن. اولین تلاش تماما افغان بود که مردا و دخترها به هر حال زحمت خیلی زیادی کشیدن و ما هم در پایین تلاش از اینا رو شاهد بودیم. بسیار خوب، در مسیر برگشت علاوه بر این ریج اصلی یک مسیر غربی هست که از او ژاپنی ها آمدن به اصطلاح، یک مسیر شرقی یا برال جنوبی هست که از طرف خاک پاکستان و یکی هم این ریج به اصطلاح گنبد سفید است که از طرف غرب است. این البته سخت است، ما ندیدم که از اینجا کس صعود کرده باشد مسیر گنبد سفید را، ولی ما همون روزی که دوستا بالا رفتن، ما از پایین گنبد سفید تا 6200 بالا شدیم. نام اصلی نوشاخ هم از اینجا گرفت. در واقع نوشاخ نیست بلکه نوشاخ است، یعنی در این ریج نوشاخ ما 9 تا قله داریم، 9 تا شاخ داریم و 9 تا شاخ داریم. به هر حال شما تصاویر ببینید، 3-4 تا از این شاخ اینجا میبینید که 2 تا شما صعود کردیم، همه بالای 6000 متر است. از اینجا من ندیدم کسی به قله رسیده باشد. به هر حال یک راه دیگه هم هست، یعنی از 3-4 طرف امکان صعود به نوشاخ است. این ریج به اصطلاح گنبد سفید خیلی نزدیک است به کمپ اصلی، می شود یک روزه از کمپ اصلی هم به هر حال پیش صعود کرد و یک روزه رفت و برگشت. به هر حال برمیگردیم به کمپ اصلی و در اینجا ما این گزارش را ختم میکنیم. امیدوار هستیم که یک روز موفق شوم در حیات خودم که به هر حال به قله اصلی صعود بکنیم و همچنین در آینده هم ما شاهد صعودهای بیشتری از هموطنان و دوستان دیگر به قله نوشاخ باشیم. ولی به هر حال یادتان باشه که نوشاخ قله آسانی نیست و فیصدی کامیاب در نوشاخ بسیار پایین است. موفق و پیروز باشید.